زاد چینی یونگ نه بتنم علی وزايد خب يا ايش تبغى یه خیلی همه تیش انا نشه باور کنم تیتونی باور کنم اینجوری تو روسیه بله بیا بخوابم اوکی No, no. Rafti kura sen. Zara hadi da kuro. اللي خوران سنة ده وضعاب اللي كده زايتي دو. تيزو طبعا سنة دي زايد شوي بيصير رازية طبعا يخد Sí, que voy a Pablo. ¿Sabes dar quiso? ازاي انتوا رو واسطه میفرستید چی که سر در تکنه نه هر چی هم گفتین هم خواهم فکر کردم گم تای زرا داشتون اینتونه من شردم ازیت شردم زرانه هم ادین ازیت شردم هم زران ازیت شردم
ادی بشیم یه چیز زرا گفتم من چه ادی میشه هم قصر بیا ما زرای تقصیر ندارم. بس زرا خیلی چی یعنی روزای نیرین همه نه تا اگه میکنه چی نیست. نچی. کیه؟ میخوای؟ خوبی سلامتی؟ ممنون میخوای؟ این خانم استکو اینو رازه؟ بله چوش ده؟ الان دیدم دیگه پایشان. چیکارش ده؟ پایشان. نه کارت واضح بود که پایشان باشه پایشان ها. باشه استاش ما دستم. بفرمایید من دستم. با تو کار داره راست چی؟ نه میشناسیش نگی چیو؟ نه آه چی؟ یوشی گفتی بیا تو بهش گفتم نه مگه با تو کار داره بفرما سلام خوبی؟ سلامتی؟ بیا داخل سلامت میگم پای سال ما چه شد؟ پای خانواده رزرو ما در ریخان گرفتیم. گروه زینه این بعضا میخوام آزادش رو از دنیا سنه برین گروه تا آزاد سنت تخه؟ حالا ولی ما هزار بدبختی هم داریم. حالا یک کار جوان او دام میزنه خواهم از سنه برون جوشین حالا صبرم نکنی اصلا پای لاغل یه رو درو نتی کنم حالا صبر برون چه حالا ما چند نمیگیریم نیستی دوشتر اصلا آزاره و خانه رو تا خانه رو باشه الان انجام شده اینو کارش درست شانسی خون اصلا و من نکو من نتی کنم و من سی که سنه میخوام سنه نخوام. دست ادی بیایی تا. وای علی کورنه ادی تازه برای نگی آیا. آبونا روی کورو تا بیا بیا بشی ممنون دستان حالا باش من بعدا دوباره تشریف دارم اینو حالا من دیگه باشه یه حالا آخه یه زنگ هم خواهم بزنی یه بنده خدا هم سنه بهش بخیر چاش کنیم سه ماه خانه این دوستان ساعت میتونم ولی مثل همه لازم دارم حالا ما خواهم با خدا درگیر مینم باشه یه دست رو مدت هم بره حتما آزادش کنم تا علی بیامونم علی وزی نشین بار روزای هم بره تا سلامت تا ما یه دست روز دم دست من کن سلامت باشون چی بیارم؟ یا مو پیای چه خام سنه چه نال و جلو مریض سنه نه آتیش ایست که نیست. سرسی نوجام. خان را بیتری سنه ریسه بیسه میم بیای که سنه میخوام چه آخه اینسی کنه سرسی. چه بین روزایت بگیم این خانه چیه همین خانه بی؟ نه این سنه یه نستیری سنه نیست. خواهی. یوم زندان ایستریگو بله. که یوم زندان میخوام را آزادش کنم سنه من نیاز دارم همین تاسه با هم میشم مدت حل میرم شبم چه دارم زن دوباره شب روزای تنه رسنه شیدار دوباره من تو باقرار زندان بس یه زنه خوب بزنی قضاتش می؟ جوکن میگی هیچ ما سرسی دونا مثلا بری بچه دارم ولی بخاطر این تابطه لامون گذشت خب دیگه نداره سعی کن وقتی بینی اشتباه کردم در رضایتش بید دیگه اشتباه کردم این کار رو انجام دادم باید بخشیم شرمنده یا این تابطه هم که ندارن اگه خودم ویدیویی که ندارن خیلی تابطه هم میگه چند خیلی اذیتم کرده از اوی پیام رسه نشد را رو من میخوام رضایتت برم ولی بدون اجازه ادی ادی تو سیستم نمیگراه زرا دیگه بیام. ممنون که اونجا نبود اعتماد کی در رضایت در دوباره هم آرام صبر میبرد خب بعد گفتم اشتباه کردم گفتم این کار رو انجام نیرم ده زندون دیرم ایالم نتیم بیرن دیرم تو روزم رفت
خودی نداره که مش بودی. زاد نیمی. زاد میشی. زاد میشی. هیا آقا اومدن دست نسنی خاطر ترزانی سلام چه بالا احمد بعد دوباره چطور یاد چه آن روزنا چی تبرئه خیلی بچی بهتر گوشه کی خلاص وقتی ببینید آقا عوض و بیام سکه خوش داری. باوری که کدن ظاهر شی کدن تظاهر نیست. هیچی نه کدن گیری ها. باوری که من. حتی باوری که نیست. اگر روزات ورشی دام دوباره نقشه خدا توش نیست. چی کاری است؟ نه تو روزاتش بری. دوباره بخواد قصد جون داد که بکشه رسته تایید. مسئله دیگه هم قانون میگه چیزی روزات دیگه دوباره اشکال کنه دیگه اشکال نمیشه. خواهش دیگران علی زارا التماس دیگران خواهش نه بریز بخوا اگه نازیک ما بذارت دیگه نمیشه عوض بخاطر اشتباهات زارا بذارت دیگه ولی بس شو علی دار با علی قول دروی کنیو کدن تظاهره. من دیگه درستی که خدا هشتم درای چی که روزات چی دو بریز اون راضی شید ندارم التماس دیگران این نداره بخاطر بچهش زارا ایازه روزای دیگه است دوباره هم بس و تیم نبینی یه وقتی. روزم چه کنم؟ عدتش نیست وقتی خشیگ اشتباه شده و کار دادی که نه کار دادی اشتباه کردم زارا باش بگه تا روزات بره خواه روزتش بگی نداره بچهش که نداره روزاتی میگم. ایدام خشم پیشم مرزانی. بحثی. هم هر دوی بدون زاده مرزاتی. فهمیدی مونتی؟ درون چی درو کن؟ درو میکنه خسته که چی جیره بخاطر بچهش دونه چه اشتباه چه علی تی دخی بگوت تو دخی بگوت یو یه فقط درو کنه می درو کنه هزی اصلا سنش هزار درو حرف درو ده چی قولا کنیو یعنی توی کوی بعد هیچ مامزاده همه چیش نشه اما باور کن تیزنی باور کن جیرت و روسیه بریز مجیری من بریز مجیری بری هم راضی شد التماس هم بخاطر بچه نشده راضی شد خیلی تو یه کود بزنی کودی من خیلی نداره سه تقای جیره آن بخاطر همین متی بخاطر بچهش اتا یه سرش بچانی بود اسمیگی نی بس گناه داره دروه کدن درو کن کدن درو سرش درو چه تیگو ما تا خانه ما میرگی برزاتی دو تا خان خوش رنا خوش با تا بر رضا اینی بی بیوش سر ای پیان آدم مجیری گفتم راضی شد باش حرف بزنم یا تو مجری سر درتی راضیه تو مجری جان راضی زهرا خوب بیده نه خیلی راضی بودی یه اون چی تو بگو چه چه گونسی؟ بگو چه؟ نداره اصلا دیدی چه کاری میکنم مشکلی تو نداره بخاطر یه بچهش منتظر اتفاقاتش پیش بیاد واسه ولی هم اتفاق سید بیاد فقط منتظری قایتن نبیته ایما با هم نیست الا بلا پول سند سند چند پیاخ نبرد این گذاشتش کنیم؟ این گذاشت کنیمش؟ بس برو زد ده کار نم برو زد تو فقط که اینش نیست حالا باید اون اتفاقی گذاشتن تشار هست باش زا یه اتفاقی وسیط بسیم باید سکنه باید زارده هم الان باید سکنم دارم تنه گولی زن دارم گولی زن گوشی زنه چه تمونه و زهرا گولی زنه خدا یه مریضه سرش درد کنه های تا گولی زنه زارتش بی؟ وقتی اینطوریه ها وقتی خشیگ اشتباه کردم به تو کار باورش دادی کنی؟ کنم تو باورش کنی؟ ماهتنی زنه خرج کنی گوشی دیوی حاضر سکوت نمایتش نبودی خوابی جیبی میخوام باید حرف بزنم رازش کنم عرض زمینش
من برم باش حرف بزنم. نه خون باش حرف بزن. نه خون راضی شی کنم. خود تو عبرتش بگو. ماش گفتم. خب یه چه؟ حاضر نیو بوی. حاضر نیبو ولی خب من رضایت برام دیگه کار ندارم. میخوام یارم رضایت بدیم. حتی بدون اجازه الی و سن جایتیتی که نخوام الی به خاطر میتیت بود. ولی نه تو با قول میدی و اشتباهی نه. اما گفتم اشتباه شده ده چند بار معذرت خواهی کنم. فقط اندو الی اتیت نگو به خاطر یکی بدون اجازهش برای نه اتیت رضایت بری. اول رضایت الی نکنن این کو اوسو بره. نخوام الی اندو اتیت بود. میخوام باش حرف بزنم ایران رضایت. فقط به خاطر بچه‌ها که ممکن نداره. گفتم اشتباه کردم. 10 بار گفتم اشتباه کردم. مقصر تو نبینی، مقصر الی بی. چی ماده تانه توری بسه دنیا. خبرم باشه. میشه شما برای باش حرف بزنم. هدی 6 ساعت همون گوش میکنی. شاید تو بتونی هم گول بزنی ولی من نمیتونی گول بزنی. چیش کنه میخوام گول بزنم به علی. میشناسمه. خب مقصر چی بیچ این رفتار من ایمونه و من مقصر تو نبینی. یا با من بگفتی زرا میسرم یا با زرا بگفتی زینه جو میسرم. خب مقصر ای همه بدبختی چی سری ما چی بی؟ من خود نبینی. الان میسته چه درسته؟ خب من مقصر تو نبینی. راستی نتلاقی شد. چیزی تلاقی شد. خاصی تو من گول زی خد دایم من گول زی. علی اگر زرا زینته من هم زینتو. ما یا بیتنو. را رضایت بره بعد تا سنه نیت بیار صادر رو نیترانده برام زندان نیترانده ایال میکنه علی. قطعا. با افیچ هم قبل چشم میخیسی درون پیشی. با افیچ هم واسه بچه. آقا خب گفتم اشتباه کردم این کارو سر زرا بردم چند بار بگم برا رضایت بره. رضایت چی نیام نه. بتنم علی رضایت بره. خب یا اشتباه کردم. آقا یه جو خیلی راسته. نه خسرم دردی کنه. خواهشت کنم. التماست کنم. التماست کنم. ایت الان خویو بیه. بادی الان آن خویه. نیمه بادی بودم التماست کنم. میخوام برم زندان. یه الان 3 هفته حساب کنم. یادم میاد چی گفتم. من رو با زرا صبح یه حرف زیر من هستم. زرا که من حرف نارم. به زرا گفتم میگه من حرف نارم. علی اجازه میده. زرا. علی. بیو. دیگه رضایت بیا رازه. وقتی نگاه ها بنادم. برای رضایت بشی. بشه واسه اتفاقی. بلای ستوز نبامونه برسه بیو. من باید دارم بتیگم. نه من به زرا گفتم به قول اشتم. چند روز ایست رضایتش بود. نه واسه من باید باید رضایت. تی گوشه خیلی میخوام رضایت برزن. من گوش نخردم وقتی خشیگ اشتباه کردم. تا دیگه نداره به خاطر رسیدش باید رضایتش بود. راجعی چه؟ رضایت نیست. چی راجعی؟ کوی گناه داره ببینی کوچه آبرو داره آبرو رای زینت رو زندان. تعبیر زادی حتی زار حاضر حاضر عمره زادی. خود سلبی تاومتی دلی نیسوزه. نه دلسی تاومتی نیسوزه. تو باید دلت بسوزه نمو. خب تو گفتم نه پیچی نکردی. خب من اشتباه کردم مقصری همه بدبختی خود دونی چه خطی. نمیبینم. زرا هم دونه. زرا مقصر چیه؟ مقصر اصلی ای اتفاق جسیمه واسه چی همش خود بینی. مو؟ ها تو گفتی مثلا زران استرم ایدوری چی آدم در زینمه. می ترسم بخدانی ترسم بیام بگم ها بیا حتما منو بسو. تو نگفتی. و زرا هم نگفتی چی مثلا زینه جو میسری. تو ایمانتونو بسی به دنیا. خب تو چی زرا نگیری برنامه خبرت زرا بگی. شاید زادو چه نمیسیم. سیستم حرف. الان شاید زادو چه دیم یا چه دیم. نه مادر بشه. کل وقتی حرف توی سن پشت توی سن اختام درود کنی. با فکر آه همه دیگه. ما همه اشتباهی تو بگویم. خب من آوانه ای که زادو کرد. من.
خب الیگی مثلا چند وقت ایگی نهای مثلا نهایی مثلا میره میتونه سیب من ایگی چند سالی سیب خب چند سال هم زادو بی اوستی که مثلا میرم مثلا بیام زادو بی چیز ایدی نامه بکن من خوش نگوینم ودا خیشا خیمده تو ممکن ایدی رو زد ای پیام اومدم در ایت خام رستدن میگه صبحی را میسونم اگه نمیدونم باید ذاتش دین ایدی هایی نه بخاطرمون بخاطر این بچه هرگی نداره بخاطر خورده خاطر بچه تن بود ازت حرفی نوریو نه من کارش نور شخص دیگه اشتباه خاطر بچه یه دنیا ممنون تو من دیتین دیگه بوده به قولت بوده اگه دبره خاطر ذاتش بیویده صبح ولی به شرط دیگه زار زران از گرد نکی خب باش صبح ذات صبح ذات بخیر بچه Nasıl söylüyorsun? Kavurcuya ne kadar bırakalım ben kavurcu. Ben rastlıkla yaptım. Tasavvur mecbur. Evet. Eğer anzun edin nazarش عوض نبود دیدم. تازه نفسشون رو به تام خیلی بریسیم. نه کار داری یا؟ ها تام باش. ها. بون زارا کنم. زارا. زارا. بیا کاری کنیم و بکنیم چون خوشحالم با خود بیا بتونم بریم. الی بیا بیایم ها. sayesinde bu şey benim yine aslında besme diyorum camada da yiyeceğimiz zaman avra ineştim mecbur. Sayesinde kalbim böyle. خاطر بچه Daha hoş ki buraya razı yaşlı imadomun kandır mı kursa razı adaya muhtaç şey. Gaya beter oluyor. Başan yok. Onda ya da hiç zararmaz olur. Edilmez olur. Tabii imini kursa avruyu doğru. Hiç İslam'ın neşne pey. کارش نمی‌کنم. زرا اگه تمام زار تشبیه اون به دیسوندم خاطر بیشتر. Tamam zarar bu. Mühendisliği de var zarar koyan korktu. Ta evi bu domu di evini de var. Hem ilacını alalım. Nasıl elektrikçiyorlar? Nasıl? آفرین یواش بریم
شايفين جاي مسجل كل لیوان آخری دومن هتابي أنا ماشو من دومني چه صرفه ناربي استفاده همین زیاد کتابی دومنه زارا بیرو تن بیرو بیا زارا بیرو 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 ها میخوای چیزی خیلی بیا بخواه بیرو بیرو بیا مامانی بری به تابون دیگه دیگه چه بیا بیرو هاي كيف عرفوا بیرو ولا هذا القلب بس برنامج الان دادگاه بازه؟ آقا افطار زارده باید برای من دادگاه آوری چه سنه نروژ شد میخوایم بیفتم؟ نه بشون کنی گار ادیگه خواهم برم من ادیگه خواهم کنه من ادیگه خواهم کنه Hepsi mi? Hepsi buraya. Hepsi buraya. نه مش قابل تنگه Buraya tabii. نو بازیانه واز برين واز وضعنا؟ واز خالد زارت دیدی ویدیو کارت نشده که کل دی دست در نکنه که برای تو آره باز یعنی کاش باز
داشته بودی شما؟ لازم که الان زمان ده لازم چه برا باش حواس بود دیوانه تشار نکنه اصلا که دم خاطر گیب خاطر بچه باش دست در نکنه باش درست باش درد من داشتی باز بود آیاش زرا ادی هم به رضایت داد زرا بهتری حاضر رو ببین خب زرا تازه اومد که ادی خبر من داشت ای نه سر همیشه خالی خبر شده خود زیر نش سر یه بیشتر جاز شدی بیشتر عجز شو هم بیشتر میبینی می یکی برایش شو چون گونی شو ایال زفی که نیتی تو من ناراحت و دیدی شی